4 ماه قبل در انتخابات مجلس رد صلاحیت شده بود. خودش میگوید که به دستور رهبر ایران تایید صلاحیت شد و توانست برای 5مین بار به عنوان نماینده تبریز به مجلس راه یابد. در خانه نشسته بود و منتظر آغاز به کار مجلس جدید بود که خبر رسید هلیکوپتر رئیس جمهور ایران در ورزقان سقوط کرده و حالا باید انتخابات زود هنگام برگزار شود. او ثبت نام کرد و شورای نگهبان که تمام نامزدهای غیر اصولگرا را رد صلاحیت کرده بود، او را تایید کرد. اصولگرایان اطمینان داشتند او هیچ شانسی برای پیروزی در انتخابات ندارد، اما 3 هفته بعد او رئیس جمهور ایران شد. این ویدیو داستان زندگی مسعود پزشکیان است، رئیس جمهور جدید ایران. مردی که با کمترین آمادگی پا به عرصه انتخابات گذاشت و برخلاف رقبای آماده‌اش که هر کدام صدها صفحه طرح و برنامه داشتند، برنامه‌اش را نیز اجرای سیاست‌های کلی نظام عنوان کرد. پزشکیان در حالی رئیس جمهور شد که بسیاری حتی در میان اصلاح طلبان او را نامزد مطلوب خود نمی‌دانستند و صرفاً به این دلیل به او رأی دادند تا جلوی به قدرت رسیدن مجدد تندروها را بگیرند. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان زندگی مردی را برایتان روایت کنیم که هیچ کس فکر نمی کرد او روزی رئیس جمهور ایران شود. آن هم در حضور نامزدهایی که از 20 سال قبل همواره پای ثابت انتخابات بوده و مورد حمایت نهادهای قدرت در ایران بودند. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. مسعود پزشکیان در سال 1333 از پدری ترک آذری و مادری کرد در مهاباد به دنیا آمد. او تحصیلات ابتدایی خود را در زادگاهش مهاباد طی کرد و سپس به ارومیه رفت و در هنرستان کشاورزی ارومیه دیپلم صنایع غذایی گرفت. پس از گرفتن دیپلم در سال 1352 جهت انجام خدمت سربازی به عنوان عضو سپاه ترویج به شهر زابل در استان سیستان و بلوچستان اعزام شد. سپاه ترویج و آبادانی نهادی بود که در چارچوب منشور انقلاب سفید در سال 1343 و دوران نخست وزیری حسن علی منصور راه اندازی شد. این سپاه از کارشناسان علمی و فنی جوان کشور تشکیل شده بود که بخشی از خدمت زیر پرچم خود را در روستاها می‌گذراندند و کوشش آنها برای بالا بردن سطح زندگی روستاییان و آشنا کردن آنها با روش‌های نوین کشاورزی و دامداری بود. مسعود جوان در شهر زابل با برقراری ارتباط با جوانان و نوجوانان شهر اعتماد آنها را جلب کرد و با کمک آنها مسجدی ساخت و به فعالیت‌های فرهنگی و مذهبی مشغول شد. به گفته خودش وقایع و تجربیات دوران سربازی تأثیر بسزایی در مسیر زندگی او داشت. پس از اتمام دوران سربازی با اینکه دیپلم فنی داشت تصمیم گرفت که پزشک شود. او دوباره امتحان داد و دیپلم دوم خود را در رشته طبیعی یا همان تجربی گرفت. مسعود جوان کوشا و با پشتکار بود و در سال 1355 در رشته پزشکی دانشگاه علوم پزشکی تبریز پذیرفته شد. فضاهای دانشجویی در ایران دهه 40 و 50 بیشتر تحت تأثیر جریان‌های چپ و مارکسیستی بود. دانشجویانی که وارد دانشگاه می شدند و راه مبارزه را در پیش می گرفتند به خاطر جو غالب دانشگاه در آن زمان از جنبش‌های چپ تأثیر می پذیرفتند و بعضاً نیز جذب گروه‌های چریکی و زیرزمینی می شدند. در چنین فضایی که ابتکار عمل دست چپ‌ها بود، کار برای دانشجویان مذهبی سخت بود.
مسعود پزشکیان با ورود به دانشگاه و با همراهی دوستان مذهبیش بدون توجه به جو حاکم کلاس‌های قرآن و نهج البلاغه تشکیل داد تا به این وسیله بتواند دانشجویان مسلمان را منسجم و متحد کند. رفته رفته به تعداد دانشجویان شرکت کننده در این کلاس‌ها افزوده شد و با نزدیکتر شدن به انقلاب رونق خاصی پیدا کرد. آنطور که در زندگینامه پزشکیان آمده، این جمع به همراه سایر دانشجویان مسلمان دانشگاه تبریز با هدایت پزشکیان نقش عمده‌ای در تظاهرات تاریخی 29 بهمن 56 مردم تبریز ایفا کردند. در همین راهپیمایی بود که برادر پزشکیان توسط مأموران تیر خورد و پس از بستری شدن توسط حکومت زندانی شد. پس از انقلاب پزشکیان با تأسیس انجمن اسلامی دانشجویان دانشکده پزشکی و ادامه کلاس‌های قرآن و نهج البلاغه و جلسات بحث و مناظره از دانشجویان انقلابی تبریز محسوب می‌شد. رقابت‌های سیاسی در دانشگاه‌ها در سالهای اول انقلاب بسیار شدید بود و دانشجویان مذهبی و دانشجویان چپگرا در برابر هم صف‌آرایی کرده بودند. دانشگاه به مرکز تقابل قدرت و درگیری تبدیل شده و حتی برخی گروه‌های مارکسیستی در دانشگاه‌ها به استفاده و ذخیره اسلحه رو آورده بودند. در چنین فضای پرتنشی پزشکیان و دوستانش در انجمن اسلامی دانشکده پزشکی از هاشمی رفسنجانی دعوت کردند تا در 26 فروردین 59 در این دانشکده سخنرانی کند. از 2 روز قبل پلاکاردهای اطراف دانشکده پزشکی نصب شده بود که در آن هاشمی را فئودال و لیبرال خوانده و نسبت به سفر او به تبریز هشدار داده شده بود. روز موعود هاشمی به دانشگاه آمد و سالن لبریز از دانشجویان مخالف و موافق بود. در میانه سخنرانی هاشمی، اصغر عبدی از فعالان شناخته شده دانشکده پزشکی تبریز که اینک در انگلیس اقامت دارد، با در دست گرفتن میله آهنی بزرگی هاشمی رفسنجانی را خطاب قرار داد و تنش بالا گرفت. عبدی خودش در این باره میگوید: من به سبک ابوذر غفاری میله آهنی در کیفم گذاشتم و در صف دوم تالار نشستم. میله آهنی را از کیف درآوردم و بالای دستم گرفته و از راه دور گفتم: آقای هاشمی، سوال دارم. هاشمی گفت بگذارید سوالش را بپرسد، ولی همراهانش گفتند عبدی فرقانی است و به طرف من حمله کردند تا میله آهنی را از دستم بگیرند، ولی من مثل کنه به میله چسبیده بودم. در این اثنا دانشجویان پیکاری و بقیه مخالفان هاشمی از فرصت استفاده کرده و هاشمی را کتک زدند، اما مسعود پزشکیان و یارانش جان او را نجات دادند و به زیرزمین دانشکده پزشکی بردند و از آنجا حرکت کردند و ساختمان مرکزی را اشغال کرده و خواهان تعطیلی اتاقهای جنگ کمونیست‌ها در دانشگاه شدند. با درگیری دانشگاه تبریز و ادامه درگیری در دیگر دانشگاه‌ها، اعضای شورای انقلاب در 29 فروردین 59 به دیدار آیت الله خمینی رفتند و پس از این دیدار بود که آیت الله در بیانیه‌ای اعلام کرد دانشگاه باید از حالت ستاد عملیاتی گروه‌های گوناگون خارج شود. از این رو 3 روز مهلت داده می شود تا دفاتر و تشکیلات گروه‌ها در دانشگاه‌ها برچیده شود. امتحانات دانشگاهی باید تا 14 خرداد به پایان برسد و از 15 خرداد دانشگاه‌ها تعطیل شود و هر گونه استخدام و مانند آن در دانشگاه متوقف شود و نظام آموزشی کشور بر اساس موازین انقلابی و اسلامی طرح‌ریزی شود. 2 روز بعد شورای انقلاب در جلسه اول اردیبهشت خود با بررسی شرایط موجود تصمیم گرفت برای خاتمه دادن به این بحران دانشگاه‌ها را تعطیل کند. تعطیلی که انقلاب فرهنگی نام گرفت و برای 2 سال و نیم دانشگاه‌ها بسته شد. پس از تعطیلی دانشگاه، پزشکیان به عضویت جهاد سازندگی درآمد و برای محرومیت زدایی به روستاهای دور افتاده رفت. همچنین او در این مدت به فعالیت در نهاد تازه تأسیس جهاد دانشگاهی مشغول بود. با بازگشایی دانشگاه‌ها در سال 61 او مجدداً تحصیل در رشته پزشکی را از سر گرفت.
پزشکیان دوره پزشکی عمومی خود را در سال 64 به پایان رساند و در سمت مربی فیزیولوژی شروع به تدریس در دانشکده پزشکی کرد. او در دوران جنگ عراق و ایران به عنوان مسئول اعزام اکیپ‌های پزشکی به مناطق عملیاتی فعالیت داشت و در بسیاری از عملیات‌ها به عنوان رزمنده و پزشک حضور داشت. پزشکیان در سال 69 تخصص خود را در رشته جراحی عمومی از دانشگاه علوم پزشکی تبریز گرفت و سپس در سال 1372 فوق تخصص جراحی قلب را از دانشگاه علوم پزشکی ایران دریافت کرد. او سپس در بیمارستان قلب شهید مدنی تبریز استخدام شد و بعدها رئیس این بیمارستان شد تا اینکه در سال 1373 از طرف علیرضا مرندی وزیر وقت بهداشت به ریاست دانشگاه علوم پزشکی تبریز منصوب شد. عملکرد او در دانشگاه تبریز و سر و سامان دادن به وضعیت بهداشت و درمان آذربایجان شرقی و مخصوصاً راه‌اندازی خانه‌های بهداشت روستایی باعث شد تا فرهادی وزیر بهداشت دولت خاتمی در سال 1379 از پزشکیان دعوت کند تا برای تصدی معاونت سلامت این وزارتخانه به تهران بیاید. 6 ماه بعد از پیروزی مجدد خاتمی در انتخابات، دولت دوم او به مجلس معرفی شد. پزشکیان حالا وزیر بهداشت و درمان دولت خاتمی شده بود. تا سال 1380 و معرفی کابینه دوم خاتمی، هیچ نشانی از مسعود پزشکیان در فضای سیاسی ایران نبود و بسیاری از چهره‌های سیاسی او را قبل از این از نزدیک ندیده بودند. پیش از تشکیل کابینه در برخی محافل سیاسی شایع شده بود که برخی اعضای دفتر تحکیم وحدت که آن زمان قوی ترین گروه دانشجویی در دانشگاه‌ها بود، یکی از معاونان وزارت بهداشت را برای تصدی وزارت مد نظر دارند که به لحاظ ظاهر و رفتار فردی شباهتی به وزرای فعلی ندارد و بیشتر شبیه وزرای کابینه میرحسین موسوی است. از جمله این که با کت و شلوار میانه‌ای ندارد و شلوارش را روی پیراهنش میاندازد. پس از رأی اعتماد مجلس به پزشکیان، برخی از مدیران وزارت بهداشت از سمت خود استعفا دادند. از جمله مشهور بود که غلامرضا انصاری رئیس سازمان بهزیستی در استعفایش خطاب به پزشکیان نوشته بود از آنجا که او را شایسته سمت وزارت بهداشت نمی‌داند، از سمت خود استعفا می‌کند. پزشکیان 4 سال وزیر بهداشت بود و با روی کار آمدن محمود احمدی نژاد از سمت خود کنار رفت و بیشتر وقت خود را صرف تدریس و طبابت می‌کرد. او بعدها در مصاحبه‌ای به کنایه گفت طی 4 سال دولت احمدی نژاد تنها به ازای 2 روز کار در هفته به اندازه 30 سال گذشته درآمد داشته، به گونه‌ای که با آن هم خانه خریده، هم باغ و هم به اقوام خود کمک کرده است. او یکی از دلایل نامزد شدنش در انتخابات مجلس هشتم را همین موضوع اعلام کرد و گفت این شرایط یک مقدار به من برخورد، برای اینکه باورم این بود که ما آفریده نشدیم برویم پول در بیاوریم و همینطور ولخرجی کنیم. ما تصور می‌کردیم علم و مهارت را برای حل مشکلات و گرفتاری‌های مردم می‌آموزیم. پزشکیان در سال 1386 از حوزه انتخابی تبریز به مجلس راه یافت و از آن زمان برای 5 دوره متوالی نماینده این شهر در مجلس است. در جریان اعتراضات به نتایج انتخابات ریاست جمهوری سال 88 که به برخورد نیروهای امنیتی با برخی معترضان انجامید، پزشکیان از جمله معدود نمایندگانی بود که به این برخوردهای خشن اعتراض کرد. نطق تند او در اعتراض به برخورد پلیس با اعتراضات فضای مجلس را متشنج کرد. او در سخنان خود به نامه امام علی خطاب به مالک اشتر یاد کرد که مانند یک حیوان وحشی به جان مردم نیفت. حضرت علی علیه السلام در نامش به مالک اشتر می‌فرمایند که فملک هواک و شح بنفسک ما لا یحل لک فإن الشح بالنفس الانصاف منها فيما احب و کره فلا تکونن علیهم سبعا زاریا تختلم اکلهم. برای مردم مثل یک حیوان وحشی نباش که به جونشون بیفتی و لط و پارشون بکنی.
حداد عادل رئیس وقت مجلس پزشکیان را به سبب این اعتراض به بی‌انصافی متهم کرد. در دوره دهم مجلس که علی لاریجانی و حداد عادل برای ریاست مجلس رقابت می‌کردند، اصلاح طلبان پذیرفتند به شرط نایب رئیسی پزشکیان و علی مطهری از علی لاریجانی برای ریاست مجلس حمایت کنند. پزشکیان نایب رئیس اول مجلس شد و این سمت را تا سال 1399 عهده‌دار بود. او با آنکه در همه این سالها هیچگاه عضو حزبی نبود، اما گرایش‌های اصلاح طلبانه داشت و در مجلس از دولت حسن روحانی حمایت می‌کرد. در دولت دوم روحانی که کارشکنی‌ها افزایش یافته بود، پزشکیان در حاشیه جلسه هیئت رئیسه مجلس خطاب به اصولگرایان پیشنهاد کنایه‌آمیزی برای انتخاب معاون اجرایی رهبری به جای رئیس جمهور مطرح می‌کند که تا مدت‌ها محل بحث و انتقاد اصولگرایان قرار داشت. او در دفاع از دولت گفته بود: حالا که دولت اختیار چندانی ندارد و بیشتر امکانات هم در دست نهادهای انتصابی و البته منتسب به اصولگرایان است، اینها هم که مسئولیتی نمیپذیرند و همه چیز را به گردن دولت میاندازند، یک بار بیایید و به جای رئیس جمهور یک قائم مقام اجرایی برای رهبری تعریف کنید و خیال خودتان را هم راحت کنید. پزشکیان در سال 1400 برای نامزدی در انتخابات ریاست جمهوری ثبت نام کرد، اما شورای نگهبان صلاحیت او را رد کرد. 2 سال بعد هم که پزشکیان در انتخابات 12مین دوره مجلس شرکت کرد، ابتدا توسط هیئت اجرایی انتخابات رد صلاحیت شد. دلیل رد صلاحیت او را عدم التزام به اسلام و جمهوری اسلامی دانستند، اما بعداً توسط شورای نگهبان صلاحیت او تایید شد. پزشکیان گفت که تایید صلاحیتش به دستور رهبری انجام شده است و گفت رهبری با این کار او را مدیون خود کرده است. 2 ماه بعد از انتخاب مجدد او به نمایندگی مجلس، ابراهیم رئیسی که برای افتتاح یک سد به مناطق مرزی ایران و آذربایجان رفته بود، در بازگشت به علت سقوط هلیکوپتر کشته شد. پزشکیان در انتخابات زود هنگامی که برگزار شد شرکت کرد. او تنها اصلاح طلبی بود که شورای نگهبان صلاحیت او را برای نامزدی تایید کرد. در مرحله اول انتخابات تنها کمتر از 40% واجدین شرایط رأی دادن شرکت کردند. بسیاری از مردم حاضر نشدند پای صندوق‌های رأی حاضر شوند. آنها اغلب از شرایط حال حاضر ایران ناراضی و خشمگین بوده و بر این باورند که رئیس جمهور قدرت چندانی برای تغییرات مد نظر اکثریت مردم ندارد. پزشکیان اگرچه در مرحله اول بیشترین رأی را آورد، اما به دلیل اینکه آرای او کمتر از نصف رأی دهندگان بود، انتخابات به مرحله دوم رسید و او و سعید جلیلی نامزد اصولگرایان تندرو با یکدیگر به رقابت پرداختند. دیدگاه‌های غرب ستیزانه و انزوا طلبانه جلیلی برای بسیاری از مردم ترسناک بود. بسیاری از آنها که در مرحله اول حاضر به رأی دادن نشده بودند، در مرحله دوم به مسعود پزشکیان رأی دادند و او با بیش از 16 میلیون رأی به عنوان رئیس جمهور ایران انتخاب شد. بسیاری از آنها که به پزشکیان رأی دادند او را نامزد مطلوب خود نمی‌دانستند، اما او تنها نامزد غیر اصولگرای انتخابات بود که توسط شورای نگهبان تایید صلاحیت شده بود. پزشکیان تنها رئیس جمهور مجرد ایران است. او در دوران دانشجویی با همسرش فاطمه مجیدی که او هم دانشجوی پزشکی بود آشنا شد و هنگام وقوع انقلاب فرهنگی از او خواستگاری کرد. آنها با یکدیگر ازدواج کردند و صاحب 4 فرزند شدند. 2 دختر و 2 پسر. پزشکیان همسرش و یکی از فرزندان خود را در سال 1373 بر اثر سانحه رانندگی از دست داد و پس از آن هرگز ازدواج نکرد. او 3 فرزند دیگرش را به تنهایی بزرگ کرد. این هم داستان زندگی دکتر مسعود پزشکیان، رئیس جمهور ایران.
نظر شما درباره پزشکیان چیست و فکر می‌کنید دلیل پیروزی او در انتخابات ایران چه میباشد؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.